گاهی با شریک عاطفیمون واکنش هایی داریم که برای خودمون هم عجیب و غیر قابل باوره. چرا اون کلمه رو وقتی شنیدم انقدر عصبانی شدم؟ چرا اون رفتار، حرف یا افکار همسرم میتونه من رو به احساس حقارت، نگرانی، عصبانیت برسونه؟ آیا واقعا دلیل این ریاکشن ها و پاسخ های شدید و هیجانی چی هست؟ من توی این ویدیو در مورد این موضوع میخوام صحبت بکنم. سلام، من ناهید حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. تمام سعیم اینه که مطالب علمی روانشناسی رو بسیار ساده و کاربردی برای خانواده ها بگم. امروز میخوام راجع به موضوع بسیار مهمی صحبت کنم. وقتی که تو تایم مشاوره با زن و شوهرها صحبت میکنیم، بعضی مواقع متوجه میشیم که موضوعی که مورد بحث و تنش هست صرفاً به یکی از زوجین ربط داره. یعنی یه احساس ناخوشایندی رو درون خودش تجربه میکنه و به خاطر اون احساس ناخوشایند داره رابطه عاطفیش رو خراب میکنه. و اگر برگردیم به گذشته میبینیم که یه الگوی تکراری انگار توی روابطمون داریم. اگر روابط عاطفی دیگه‌ای داشتیم، پارتنری داشتیم، یا اینکه توی ارتباط‌های شغلیمون یا ارتباط با دوستان نزدیک و اقواممون هم گاهی ما اون خطا و اشتباه رو داریم. پس لطفاً با توجه همراه من باشید و به خودتون دقت بکنید ببینید کدوم یکی از این موارد درون شما وجود داره و داره به رابطه عاطفی شما آسیب میزنه. من 10 مورد از مهمترین نشونه‌ها رو که نشون دهنده آسیب، تروماها یا تجربیات ناخوشایند در گذشته ما هست و امروز و رابطمون رو داره تحت تاثیر قرار میده رو لیست کردم و به ترتیب و خیلی خلاصه خدمتتون میگم. اولین و مهمترینش نیاز به تایید و توجه دائمی هست. یعنی اینکه ما دائما باید توسط همسرمون دیده بشیم، مورد توجه قرار بگیریم، دائما به ما ابراز احساس بشه، به ما بگه که هست، ما رو دوست داره و احساس امنیت به ما بده. به اصطلاح اگر این دیده شدنه یک کمی فاصله بگیره و کم توجهی رو ما احساس بکنیم که داره به ما میده، دیسکانکت میشیم. یعنی باید باشی، همیشه باید باشی. در صورتی که نبینی منو و توجه دائم به من نداشته باشی، حال من بده، احساس ناارزشی دارم. پس درون خودمونه این احساس و خیلی مرتبط با رفتارهای همسرمون نیست. مورد بعدی طرز همیشگی از ترک شدن هستش. یک اضطراب قدیمی، یک نگرانی مداوم و عمیق. احساس این که آیا من میمونم توی رابطه یا نه؟ آیا طرف مقابل من رو ترک و رها میکنه یا نه؟ یعنی با کوچکترین رفتاری از طرف همسرمون، کوچکترین فاصله‌ای که از ما میگیره، تماس تلفنمون رو اگر چند دقیقه دیر جواب بده یا اگر یه قراری رو، یه پلنی رو کنسل بکنه، سطح اضطراب انقدر در ما بالا میره و هجوم افکار منفی که به خاطر اون شروع میکنیم به کنترل کردن. معمولا این افراد بسیار وابسته میشن تو رابطه عاطفی که به طرف مقابلشون آسیب میزنن و بسیار اذیت کننده میشه این رابطه. پس افراد اگر کنترل زیادی دارن روی شریک عاطفیشون میتونه این موضوع باشه. اگه تا این قسمت ویدیو رو دوست داشتید کمک بسیار بزرگی به من میکنید که ویدیو رو لایک کنید. ممنون میشم از دوستانی که برام کامنت میذارن. مورد بعدی خشم و عصبانیت زیاده. یعنی اینکه ما احساس میکنیم همیشه در معرض خطریم، همیشه انگار آدما میخوان به ما حمله بکنن. داریم با خشممون از خودمون دفاع میکنیم. در موقعیت‌های کوچیک خیلی معمولی ما میتونیم بسیار عصبانی بشیم و وقتی این رفتار رو داریم حتما داریم به همسرمون، پارتنرمون یا شخص مقابلمون احساس ناامنی میدیم. همیشه به اصطلاح اون شخص باید دست به عصا را بره و مراقب باشه که تنش شدیدی ایجاد نشه. پس حتما این مورد هم میتونه به رابطه آسیب بزنه. مورد بعدی نیاز به کنترل همه چیز هستش. یعنی احساس میکنم که اگر همه رفتارها، همه شرایط، همه موقعیت‌ها رو من توی رابطه مدیریت نکنم، انگار میخواد یک اتفاقی بیفته، یه نگرانی درون من هستش. پس حتما همیشه من پلن میذارم، حتما من ساعت‌های قرارمون رو مشخص میکنم، من جایی که باید خرید بکنیم رو مشخص میکنم، برنامه‌های کلی زندگی رو من میذارم بدون هیچ انعطافی و همسرم حق دخالت نداره. به ظاهر این رفتار معنی دیگه‌ای پیدا میکنه، ولی در علم روانشناسی ما میدونیم که در بیشتر موارد از سطح اضطراب بالای اون شخص میاد و اینطوری میخواد اضطرابش رو مدیریت و کنترل بکنه. پس اگه توی رابطه این رفتار رو دارید، بهتره که روی اضطراب خودمون کار بکنیم، چون اینطوری داریم به رابطه آسیب میزنیم.
مورد بعدی احساس ناکافی بودن هستش. یعنی یه احساس خوب نبودن و به اندازه کافی نبودن رو ما درون خودمون داریم. پس خیلی ربطی به این نداره که پارتنر ما به ما توجه میکنه یا نه، یا کامنت مثبتی میده یا نه. پس اگر احساس میکنم فیسم ایرادی داره، عمل زیبایی میکنم، کار زیبایی انجام میدم، بعد میام روی بدنم، خب الان چاقی مفرط دارم، بعد کار رو انجام میدم، بعد میرم سراغ تحصیلاتم، بعد میرم سراغ توانمندیم، هیچ وقتم احساس رضایت ندارم. منظور من این نیستش که عمل زیبایی باید انجام بشه یا نشه، به اندازه باشه یا نباشه. منظورم اینه که اگر مفرط، یعنی به صورت افراطی داریم روی خودمون تمرکز میکنیم، روی زیباییمون، تواناییامون، تحصیلاتمون و همش از خودمون راضی نیستیم و میخوایم یه سطح دیگه ای رو کسب بکنیم، باز هم راضی نیستیم، این یه حس ناکافی بودن درون هست و ربطی به این نداره که پارتنر عاطفی ما چقدر ما رو دوست داره، به ما توجه میکنه یا ما رو تایید میکنه یا نه. مورد بعدی احساس قربانی بودن هست. یعنی همیشه و در همه روابط تقریبا احساس میکنم که کلاه سرم رفته، دنیا و آدماش خیلی نامهربونن، من خیلی بدبختم، هیچ کسی منو درک نمیکنه. پس اگه همسرم یه انتقاد خیلی کوچیک و خیلی طبیعی و معمولی تو هر رابطه ای هست از من انجام بده، من احساس میکنم که من چقدر بدبختم، منو اصلا درک نمیکنه، همش داره از من ایراد میگیره. مورد بعدی دوری از تعارض هستش. یه وقتایی ما احساس میکنیم که اصلا نباید توی زندگی تعارض، تنش و اختلاف نظر باشه و زمانی که به وجود میاد که خیلی طبیعی و نرمال هست، ازش فرار میکنیم، انگار نمیخوایم اون رو ببینیم، چون که برای ما معنی تعارض یعنی انتهای رابطه، یعنی از هم پاشیدگی. پس سطح اضطراب ما خیلی بالا میره. معنی تعارض برای ما خیلی وحشتناکه، معنی واقعیش رو نداره. پس هیچ وقت دنبال حل مشکل، گفتگو کردن و حل اون تعارض‌ها و اختلاف نظرها و رسیدن به یک حد اشتراکی نیستیم. و پیامی که به همسرمون داره میده اینه که من و زندگی برای تو مهم نیست. متاسفانه در صورتی که من به خاطر اضطراب شدیدی که از تعارض دارم و معنی اشتباهی که برام جا افتاده دارم از این حل تعارض و گفتگو فرار میکنم. مورد بعدی اینه که هیچ وقت 100% خودمون رو تو رابطه نمیذاریم. گاهی وقتا ما بنا به دلایلی احساس میکنیم که نباید همه خودم رو تو رابطه بذارم، نباید ابراز احساس کامل داشته باشم، نباید یه نقاطی از وجودم رو همسرم یا پارتنر عاطفیم ببینه و پشت این نبایدها اون احساس خطر هستش که نکنه من رو نخواد، نکنه من پسندیده نشم. خب این اضطراب داره به ما میده، نگرانی به ما داره میده و خود واقعیمون نیستیم و بعد از چند ماه یا چند سال تو رابطه خسته میشیم چقدر رول بازی بکنیم و اونجا هستش که دیگه میخوایم از رابطه بیایم بیرون و نمیدونیم که موضوعی که باید روش کار بکنم این هست که باید خود واقعیم رو دوست داشته باشم، پیداش بکنم و با خود واقعیم وارد رابطه بشم. مورد بعدی که میتونه به رابطه ها آسیب بزنه ترس از صمیمیت هستش. گاهی وقتا ما به خاطر تجربیات ناخوشایندی که داشتیم، تروماها یا آسیب هایی که داشتیم، تصمیم میگیریم دیگه با آدما صمیمی نباشیم. پس با همسرمون خیلی صمیمی نمیشیم، خیلی ابراز احساس نمی کنیم، علاقمون رو بهش نشون نمیدیم و یا حتی وقتی اون هم به ما داره علاقش رو نشون میده ما کمی فاصله میگیریم. خب این پیام ناخوشایندی رو داره به پارتنر عاطفی ما میده. اون احساس میکنه که ما دوستش نداریم، در صورتی که میتونیم دوست داشته باشیم همسرمون رو، ولی ترس از صمیمیت داریم، یعنی نگرانیم و فکر میکنیم که اگر خیلی صمیمی بشیم یعنی تعارض میزانش میره بالا، یعنی اون آدم رو از دست میدم، یعنی اون آدم دیگه منو نمیخواد. و مورد آخر تکرار الگوهای ناکارآمد هست. ما یه سری از رفتارهامون رو تکراری به عنوان الگو انجام میدیم و اونها به ما آسیب میزنه توی رابطه. خیلی نیاز هستش که به جای اینکه انگشت اشاره به سمت پارتنر عاطفی یا همسرمون باشه، الگوهای رفتاری خودمون رو پیدا کنیم، افکار و باورهایی که اونها رو تکرار میکنیم توی رابطه و داره به ما آسیب میزنه. یه نکته بسیار مهم و طلایی این ویدیو این هستش که
ما داریم از تروماها، تجربه‌های تلخ گذشته و آسیب‌های گذشته صحبت می‌کنیم و کلمه الگو رو لطفاً بهش توجه بکنید. یعنی هر کدوم از این مواردی که گفتم امکان داره توی رابطه عادی پیش بیاد. ما عصبانی بشیم، احساس تحقیر، نگرانی، احساس طرد شدن، ترک شدن، اینها رو داشته باشیم. ولی وقتی فکر می‌کنم می‌بینم تو 3 ماه گذشته، تو سال گذشته اصلا تکرار نشده. پس این طبیعیه. زمانی غیر طبیعیه که الگوی رفتاری منه. یعنی من در هفته گذشته بارها اون احساس رو تجربه کردم. ویدیویی داره بهتون پیشنهاد میشه که من اونجا 12 تا نشونه و علامت رو میگم که اگر تعدادی از اونها رو داشته باشید یعنی اوضاع رابطه شما خوبه. من احساس میکنم این ویدیو به اندازه شاید 1 سال مشاوره و تراپی به شما کمک میکنه. پس حتما این ویدیو رو ببینید.